سلام. خوبی سلامتی؟ صدا که جای بالایی؟ میتونه راست نچه تموم بس میده فره اون سیاشون چه سندی خواب چیزه نوشت خواب چیزه نوشت زنده ایت نبودن سلام عشقو چه؟ افراطیره بله. نه ایگیسی یو ایگینیش ما تای خونده یکی شد هم گوشتن کنم من برم بالا اینه چی هم نراشته بود توریکی خواهید میگه اون شاید سنه ایتنا دولو به دولو ایتی با کشتن دایی شو میخوام آمون بستیم سیز بگی سلام آمونه قربون دیگه چشم کنید برای خواهیشون تا دست رو کنید بیا بالا بگی سلام آمونه خیزت چطور کابرم بالای لباسه شستم لباس از این چند روزه من چندی لباس میشستم صدا اصلا به لباس ایالت عوض میشه خودو داری؟ آفرامش؟ سلام ببره روبیا چقدر چندان بکن ساتو بزن تو ما به دخلاقون بازم پیچی نمی ساتو چطور؟ نکنی از تو مقتا دا بیدی تو نه اینه بیارو بیبیا اینه بیارو بیبیا بله.
کشید بگو دست کلاغا دارن میرن به سوی باغا همه با هم یک صدا میگن غار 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 هی تیکی باید میگن دفعه دیگه هیچ خاک نزنیمش مثلا بباسم آبش در فکر کسی پشک دا خنده یا نشوش ما هم در فکر قضای دا باید سیتی میرسه کا یه خود که خواهی پنجه نبینیم سازا من نبتنو سازا من باید صحبت میکنم حتی زیر جیزالی ایالا میگه یخ زیره ها نه باید گو خواست بیا گو یا اما دی بیا کن مادر بزرگی تو خبرت مادر بزرگ ها؟ ای بابا بردی؟ ای بابا شایی بتفی نه وی برای کافی پنجه نه راستی بابنی متری خواهیم متری شکلون فقط بیا فقط متری شکلون آورده شکای نه آقای فیلم برده خوش تایی ما بو ابینندش دو مندشه مش شرط وی دارم چه رفت چشیری یه حرفه بیزنه خواه کوپید نه سادا نکنه ای بلال بلال ای بلال ای بلال بلال انت شكلنا مسلمي
هی روزگار هی Steek tassen nedi? سرطاس Steek hem op zien en ga je dus erin zaten. اصلا نمیدونم یه دو روز هم زن ششتو شو در فره نمیدونم Peşkeş ude, peşkeş ude. Hala duruyor bu peşkeş ude. باشو چون تا اصلا بخیر Pes adam her sabah kokuyor, her gün tutuyor. همیشه هم نمردیم Çetsi? هیچ Ne malum çetsi sazo. هیچ Fende çeviriyorum. Seviyorum her şey fende çevirdim. Zaten bekliyorum sazo. آنگاه نکنیم Ha, bak bu ne? زیر خوب بدی تو کار نمی کار دارم تو مو ترسم با آمنه همون دوری که اووردی لابد و نقشه آمنه خوش دوار اووردی باش گفت بیا ایروها تامت سکینه بگیرم کار آمنه ای خوش به قصی اومد و نزیرم تم باش نه دیش هیچ باش نرفت نه دی نبا آمنه نرفتی خود آمنه و دوره کو بگون دوره بیا ایروها ایگیده باید ای کورتا بوله بری و صدا تامه ببینی من رو بگیرم نه شکر اومد تا هم و دیولیت بیام گفتی که لا اله الا گفتی بیچه گل هیچ که آمنه گل نرا اون ستا ماسا اون پیاز زغله بسه چه بسه سوابی همون بسه سواب آمد گل داشت تو بخواه نگرفتی سینه مشک دارم وقت آمنه اصلا شاید دریتون این عمل به نخطو گل زین اول نه نه کارم آبی چند خوشم این آبی ton père بابا ازت عباس امپراتور اگر دیدم که آمنه گفت خود دارم مثل چی بگم؟ Sazo. Ne tam müzikte bıcarım ne mahire çeşi. دیولم؟ Ha. اگر بچه تو بینیم چون آمینه خوش بینیدی باید چیشه؟ Gel dert edin gel. آمینه آمینه مو شکر این دیاری که تو اووردی امازونی نه خود رفتی که تو گفتی اووردی اونم نخشیت کار خود Sazo. ها Como são da nikesi tu sabit kron. Öğrendik. Dövmenişen. Ağam Fatıma attı ne var mı bileyim. بله
من باید میخواستم زنگ به مادر بزرگ بگم گوشه به صدا بگی کارتی که مثلا بزرگ بگی بله Osman amta amol ben iyi gide heyde ve betse gibi bir şey saza. Bugü yapıyor gide daha osi amına. بله Olsa da ise az bir güçlü. Bir karar dedi. تمپراتور حد Gitse. بري تمپراتور حد تمپراتور تعرفين ترى بري Zaza dest ver de vatelam. Zaza verdi. بري Verdi. بري کو Fotoğraf yazı çeşit دیونه آبیدی. من نکشون دیونه نه بیرون تو هم خود دروی کنی هم امپراتور دروی کنی امپراتور انا نواش گفتی تو تابای کنی همش تو دروی کنی خود امپراتوره Zaza asla خواهد چرا به تصابت کنم. خواهد دیگر. سلم و درد میگه. Zaza مکیتینو. بري Zaza لكن ترى yazı hiç çeşit. Zaten bu sefer بجرده. تا هم زیری. اصلا من معتادم تو چی کنی اونه من برادر میخوام بوسی هی بپاک گاز بپاک Aga امپراتوری هی gitsin. Niye gitsin? Gitsin mi de öder yani. آقا صدا چته ben böyle tane kıyası bapaya git Zeri. Bu da olsa da nisu. Bu da olsa da nisu. ha Kosta da da neyse como mais estima öder ne arıyor şakayı kodlayacak. زون عربی بعد بگم تعال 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 با زون عربی بعد ترکی بعد بگم جبورا جبورا ایمی جبورا با زون لوری بعد بگم رو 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 زیتون رو لری اصل Sıto. لری اصل بعد بگم زیتون رو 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 Kol رو çakacak. Divuna bir hey keşilse mi? Zaten kötü mü? Bugün Kimuna rast kon iyice ayarlı. Ne imin edin iyice ayarlı. Bu açı zende unekini. Sen de çay kuşak ve hadi aşağı çayı da yani çi. Diye çi de de çi amor beri ve hani bahunekini. Eyvah اینو بهونه zaten اینو بهونه چی تهیارش برده دست مهربان بیا برده دست مهربان بیا بیا دست مهربان دست مهربان او دست مهربان بیا تا شرطای بچنی دست مهربان بیا برده. دیشونو بهش دست کن صدا برده دست تا نشونو به تامس تو دست مهربان بیا نیستم خب صدا بردم بیا بده خب بردم بابا بده بردم میخوایم خب بردم یکی در پایی که به تمیزی خود کرداهه هندی هم به رد کرداهه بگویم رفتن کرداهه خواهش کرداهه صدا سکون dünya samosu خواهش کرد برده خواهش نه مادر بزرگ دیرینی نه رسولی نه چه دام برسه این نه رفت مادر بزرگ یالا میرم مادر بزرگ یالا یا این ایال زبط کرده صدا تو هیچ صدا زبان ترکستانی بهت بگم جلده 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 زبان چه زبانی بهت بگم زبان فارسی کلامت گاز گاز کلامت گاز گاز ابراهیم چی تو بکنی نمیدونم نظرم لچی خدا خودش چیکار میکنه شکلای ازش خودش در میاره نمیدونم
با چه زبانی بهت صحبت کنم؟ ها؟ ای پشکاری سن رفتن کنی ایرخ تا خود دواره داری آری میره شجری جیس شجری گو بیا تا برنیم که استعداد بگو چه کار میبین اصلا بشه کنی زیره چه کاره یه چی تا خود اصلا خود چه ثابت کنم صدا خود شرطه بیچن هی گود ستو هی گود ستو من دارای 3 فرزند هستم حاجه چیه؟ اگه مالت هستن حتی به دنیا آورده شد یه به دردت نمیخورن مال منم غم پاومو دوش بیاyo ابعا تو منم نه مال آمنه برده دوباره من در من رو بعد دوباره من من در کشی برده یه چی جلو کنم برده برده دوباره من در سکون آقا پاپی سکون فندک همین پنده چی خب میگی فندک سیسی دارم خانه دارم خانه دارم چه نویی کنم خب میخوایم زندگانی بکنم دوباره هنه خونه صدا هی گود ستو چرا هونه باوتونه باشه خونه پاپو خونه پاپو کجایی چه صحبت خونه پاپو وحشی وحشی آقا صدا ساش داری گناه داری دام باش دروکی من دروغ نمیکنم پلش وحشی دام باش دروکی من دروغ نمیکنم دروکی باور نمیکنم تو با من نگفتی چه ساعت آمنه گل این که من داره تو هم بیا دام دروکی با آمنه آمنه که مگه ناراحتی بود من هدیاری بدینو میو باور نمیکنم مکو صدا کم دیونا بی تا زنی من رسول بگم بین بو ادب و بدارم بو مچک رفتن این مسخره بازی تبره بچه زبان لوری بهت بگم ها رو رو باش زبان عربی بهت بگم تعال هاو تعال هاو تعال هاو تعال هاو تعال هاو زون ترکی هم بگم جابورا اگر زبان مادری اصلی ایرانی هم بهت بگم بفرما تکرار کنی بفرما این 1 2 3 و 4 و زبان اصلی رفتن کرده آمنه نظر دیوونه شدی 1 2 3 4 5 تا زبان گذاشتم زدای پای مهربانت یه زبان دیگه هم بگم شرط را چندان مرد آقا ایگو ما یه برا بسی برا هونه با او تونه جو داری رفتن تشکیف رفتن کن آقا آمنه آقای مقاددار اومد آقا سلمت سلام پدر بزرگ پدر بزرگ احواله پدر بزرگ خوبی؟ صدا چقدر دست گند کوری پدر بزرگ احوال
خانم چه کنم دست حالا گند کل داده ناره تو خان آمونه بنده خدا مریضه ایره باش عصبانی کنین بیدر بزن درد دی و بیا تا تعریف بیتیناسی دارم حرف تیزنم بیدر بزن بیا تا مسید بکن که یک سبلا رسم بنده خدا مریض پیره ناشون ناراتی بیدر بزن تخته یرداری زنی من مازم من بندره بیدر بزن سازا ببین تا ما جایی که در جریان ها این خانم آمانه مریض ناراحتی خدی داره بیدر بزن پدر بزن بیا بشین این چومه موبایلات دیوم که با پیاز زنم با پیاز سازا این خانمت قدرش بدون بیدر بزن این زنم دیرو همی کنه یکی همی آیه و دوز هی گل ایده عاشق میخوام بیا مرا پدر بزن بیا بشین تا دیان است بیا بالا میخوام عاشق من مرا بو بیا بالا بده بشین داداش اعصابم نم خود مکن من یه کار اومن ایرو اومن تا تو در جوری چی آبیدی خانم آمنه بیچاره نه پدر بزن بیا بشی تا همه تعریف کنم ابلاس مجب این پدر بزن که آمی نبینی امپراتور هر دوتا دسته یکی که دیدی من خواهی بروانه من میخوام این بروانه خیمانه بوده صدا تو خیمانه بوده تو میخوای منم مخی اوسو نیستی که دین داتا میخوای منم مخی بیا تا بشین با این پدر بزن صحبت کنی بشین داداش سزا ما پدر ببین الان تو باید قدر آمانه رو بدونی خانمت متوجه بود ای پدر بزرگ تو سیسینی گوی ها بگه ها تاثیر بکن تو چه خیلی آرما بود ای پدر بزرگ با این عینکی چیه؟ ما چشمان من اول کردم یه دا چشمی صدا پایین شما من که کردم خراب بودی آفتاب اذیتی که رفتم آینکی لخیام بوده بیا بزرگ جان ای باز آمین تا صحبت کنم آقا داره یه بچه ما گیری اوور بای نامه چی که اصلا اون فیلمی که با آمونه یه همونجا هی گرفته چی که آزور همه خیانت چید اوس من بسته و رد دوش اومد تا امور بنی و یه بچه امور بنی خبده زندون رسولی ما با اصابه چه بیتو خدا بسونه امیلی بنان هم دیرو کنی گول میزنی سادات به تا این خانم صحبت خوش بکنی را آوردی خب که به تا اوسو صحبت من بکنی تایو خواستم بگم زنگ و مادر بزرگ چی باید صحبت کنیم که زندگیمون خراب نکنیم تا ما تا امور بنی با یه گیدی دست یه بچه که بشه سزا بگین یه چی دا یه پیادان که بشه آمونه ایز بازن یه باور نیکن چیکار امور بنی گی نه سجاد ببین همین برنامه نه هم چی خانم معصومه و سر مدروه الان سوگرین از ما گرفته سر خاطر همین کار متوجه بوی نه پدر بزرگ مو من تک گفتم بیا برم مادر بزرگ بیا آرام سیت گفتیم غیر از خود او. نخواستی خب ما همین برنامه پیش اومد من کلیان آن سرم من اومد خانم کی خانم معصومه اومد یه گلی او داد تیما گیینه یکی اوورده تعبیل خانم سوگری داشته بوده کور پدر بزرگ آمنه و من نگو و امپراتور هم گفت و سزات من خواستی چی دیرو چه نگو و مو سجاد دیدم پدر بزرگش نینه گفت دیدم گیرو یه دم چه او همیتون بسم دم من از زلم رای گفتم اعتمادی که با منظر قادی که سجاد یا خانه ببین یه مسئله خانواده که هسته ای خواهد و خدا ظاهر نه پدر بزرگ پدر بزرگ از این حرفر به چه این حرفر نه پدر بزرگ خدا و این کنون و کوی بوم از زیر ایران زنان سجاد اوی تو خیلی آرام ای پدر بزرگ ای مسلمون این زینه دیرو شممون دی خامینه مخواه کفا مختید با سامه تخیمینه بویا دایی بوی براوسی میخوام تیره نخوام پدر بزرگ این هونه مال منی یا مال اینی مزحمت کشیدو یه ثانیه بیا خواهنسه که خواهد از من تنبوی آوا. عجب زای سجاد بکن احسام خود مکن پدر بزرگ سجاد باز هم
فکر کنم صدات آزی دوباره رفت هی چشی اچه اینو بهونه نزنه همین رما در دو خب چه رفتی قبلا رسولی بس من ایدی پیش کرده آن زنه میراش خب حتما چشه اگر نیچشی اینطوری سرسا نیشه ها او اصلا یه دقیقه اصلا تون راستی چه ای خاصه الان بقى هی بریزه چه یه شفایی بچن خود رو در دیوی بیده من آن اونو سکنم ساده بالا بازم شد حتما شد چون که داره برخوردش و اخلاقش عوضوی بازم دوباره چون شده ای کار صدا کنم والا من الان خم سیه کاری سیه برنامه ای سیه خم گروفتار بیام اومد ای رو الان گروفتاری شا هم کار اضافه بود نسیم سوابی چه دی؟ ما اینجا قدم هم نگیر پر آقا سرمسکوری پدر بزرگوری صدا دیش خود اصلا من تو اشا داریم در گیر ما دیدو و بینم من اصلا کار خودم بیام صدا همه تونو یا به هی شفت بچن یه شفت بچن خانم اصلا ما به طول گم کرد بطوره؟ آه سیزه چطور مایدو؟ خانم سوری هی باید میگه صحبتی که زنگه و ما هم حرف داریم از این اتفاقا و ما گه خواهم گه اگر دیگه ایدو گم خانم به طول باده تا بچه باسه تا بچه ما چطوری برش بکنم درسته که ما الان زن منی بری با این وضعیت با اشاعت الان خانم به طول زنه مردم رو خانم به طول بری بکنم همه بطوریش نو به طول تماسا به طول اگر گوشش بی اگر هر طوری بی یه خو من آن سومان سربار سرمست رو بیانه همین فیچه چرد بقفته ها ایسا خانم به طول عزیز چند رو که من دارم دنبال چی گردم اصلی از نیسته من گفتم بیام ایرو یه وقت ممکنه اومده بود ایرو نه اینو نه چون که ما قبلا همین جا مکان مجاموزی این دعوایی سرسایه چیوبی من گفتم دل کنم برم یه گوشه کناره این گفتم اگه ممکن دوباره خانم به طول برگشت ایرو تیشایی رفت نه این اصلا نمیشیش کنم و دفعه سلطانه اصلا ما خود رو بگم صدا بازم شدی که رو بچشینن آقا سمت رو رفته سویدی رو رفته رسولن نه این میدی هم هر سایده آغزل میارن یا چی گفتی خانم خانم بسته و صدا خوده این تونه نیمه کاره به چرده ایش به طول خیره هنه ایمش بیا تندرجی کارتی بیدار بزر هکو تیچه سادا جای ببین این خانم آمنه بیا برو سر اتاقی گفتی نکنیم مادر بیزو که خیلی مخی آمینه خیلی بره باش خیلی آمینه ایسی که تا که خیلی برن بالای دو صدا من اون پیرامردم 60 سالمه این کارل از ما بعیده که یه حرفی که تدوری ایزم خانم آمنه تا جایی که در جریان هستن وضعیت ناراحتی قوی داره الان خواستم به آمنه هیچ چیزی نگو متوجه بوی دست جنده کنید ایش صافت کنید و نکنید دوباره رفت دنبال مواد و نه پدر بزرگ تی گوش آخ صدا سیچه دوری خانوادت نابودی کنی سیچه خانواده دیگران دوری نابودی کنی اما خانواده که خراب نیکنی خانواده که نه پدر بزرگ چیزی کنیسی آمینه اومد اینجی که خان با آمینه همینه ها استغفر الله پدر بزرگ که خیلی بینم بالای دو خیلی با پدر بزرگ تو ما دین خانم به تو هی گشت تو من صحبتی شانت هی گوچی ایچه باید صحبتی صدا دای تو مقادا بیه ره هی گوچی تو صدا ما خانم به طول گم کردیم نون و کور رفته دارم هی در و در دنبال که کردم اومدی دنبال خانم به طول که وضع آزوی تایشا درگیر ماجرای خودتون من اومدم دارم نصیحتت نداری میکنم نصیحت بده آخه پدر بزرگ آخه پدر آسر مسیح خواهیتی نکنیم باز چی بکنم پدر بزرگ نشست کنم من نیرم ما ایری نیرم از این چندی تلاش شد تا یه ذره کنه باشه میرین آخر خودی شکا بچه 1001 ره اینم جلوی که آخرش باید میره ببین خانم آمنه من نامم میره که بیام بحثشان و دستانشان و جریانشان رو بخوام رو بکنم متوجه بود
دنبال یک کار اومدنه ما با هم کار با هم میرو مشکل الان هم ما از خدمت و مرخصمون بریم نمیمون این از خزان ما دارم نصیب میکنم زندگی خود خراب مکن یکی حرفی بزنه شاید یکی بخوای اصلا زندگی وقتی یه مادر بزرگ یه لون بلند 7 متر دام دسته چوش کردی ها؟ اون مادر بزرگ یه لون بلند منه تو چوش کردی مادر بزرگ هم مسخطی خود چوش کردی هم مسخطی مادر بزرگ یه لون بلند مو همین و این بلندی و این هیچکی نتوش مادر بزرگ هم از خود میدونه بود آیا همینطوری بس مادر بزرگ ای وای خانم آمنه کارم رو باید برم بدش که یه ارزش ناری که باش داز من فاویت توی نه دست در نکنم ای بیده بزرگ که بیا بگی ما بریم اما خودم خودم که خودم زنده ای تم مثل منه من یه مادر بزرگی دامت که این 7 متر بلند یواش صحبت بکن 7 متر بلند بی 16 متر از 16 وای مادر این دار مادر بزرگ دلو تجا ببین مادر باید خانم آمنه باید کار بکنم باسی چه خبر دیزم دیره گفتم که یه مادر بزرگ درد کشور کنی کف بابا کفره باید کسته با یه لحم نردیم زنگ بزنی از چند گوش میکنم اصلا یه کلن اخلاقش و همه چیز به طور کلی عوض رو بیه خیلی اصلا آروست توضیح بود اگر بخوای اینطوری پیش برای خودت ما زندگی تا خرابی کن سر صداش نقدش تو هم ناراحتش نمو فعلا باید بسازین اگر دوباره خوبی و چه بهتر اگر هم نه خوب نبودی هم بزن بگو تا بزنیش باشه دست در نکی نواسرم ممنون کن زنده بود ببخشیم و مزاحم و بیمار اگر خانم به طول احیانا دیدی باشه با همون همون با رسول در تماس با بسیار در تماس باشه بشیم باشه ممنون کن دست در نکی زنده بود خدا حافظه خدا آزاد مرم یعنی خواهان که با آمد دروغ رفتار فهمیدی؟ خانم آمنه میخوام ده از خدمت مرخص و بوم برا بوم این ساختمانی که میگه دارم تو زحمت چه بچهش همین درختر آبیاری بکن باشه گاهی یه سری همین زنفد و زندگی و روزگارمونه تیز چه بچهش نبوه اگر صدادم دست زیاد خواست شور شد داره یه زنگ ما بزن با ما ترتیب کار شد باشه دست در نکنه ممنون. میتونم میرم این روشن دست در نکنه ممنون شاید بیا صدا دای این دیدی چند بار دارم تکراری کنم متوجه بود؟ این مادر بزرگ یه لون بلندی میکرد به من ده اصلا طول 6 متر بو اصلا خون مکن 6 متر بگم بلند اصلا خود مکده چی اشیدی؟ خداحافظ خانم آمنه خدا سلامت خدا نه کسی یه توی راست ایگاه سخت خرابه چه فکری هستی صدا خیلی چطور مثل نکنه عاشقم سر در بزرگم رو بی چطور دوستی وای دارم اومده رو روزم با پدر بزرگ مادر بزرگ یه لون بلنده که سر میزه و در اون سقف دیواره نخواستی در تیر دستی شد Solta a mãe da morte, se souber de senhor, recordam de ser, se tem que souber de que. بعدم من ندهیش که نخواست یه دان اومد دیگه منش که نخواست ایسی خیلی بکنی برای باید پیاده تو پیاده بزرگ مادر بزرگ نخواست ایسی خواب بیا باید تو گاهی چکوش یادا صحبت کرد یه تا همه یادا گفتم آقشت هیگه آقشتو میاد آقشت صدا تو کسته میره و در نیا خود خسته و بیرون خب ایدو خاک بچه بیاد که سری تو خود تو تراس کن
لازم و کنفرنس اما وقتی رفتی نرا گاز چورده خرابه و من لیوان نیستم لیوان هی وقتی میخوام و چره او و پوزی خوام داداو ابوی مخ کزلا سد ای وای پیسه سام و دادو برام تخته چی بتوی بوشو سر رو تا کمپرس را گیشه یا تو کویه؟ هیچ تو گفتی چه؟ Precisava de uma coisa, não, velho. Você pôs uma lata de uma de çeşit ve şeç daha. Benim mecburum. Kolgaş ne yaşadım? Hey baş. Hoş raftar کنم تا تونه راست کنم و سبومش میچه خیلی تغییچه سزاد بیا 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 تا باید بزنیم یکینده این مسخره بازی میده ها مسخره بازی؟ ها تی خمینه مخمه مسخره بازی نمیدونم و ریجی تینه بابر ای فشیرت خود بکنی یه فشیرت میکنی ها تا ویلی آقا متنه ایخا متمنه نیخی متنه نیخا جری کنی با ما این تخته لیوان ابو مهو نیخا این خان بر این رفتار بکنم سیده برو در خود تکه خود برو عزیزم این تخته اینا سعی گوشورو چرته بچه رو بعد آن بایشو خاطر نیره هن شرطه ری بچه بری منی تو برا و سعلا که به خوبی خودت بری کن بزو بجرو من بوته در سلطه چی نیره تا آقا منی خیلی تو مونه راست کنی نه سیکن این رفتار چی کنی سوسته زا تو برا با در بزرگ رفتار خوب بکن این از اون پدر بزرگ جو بی برو برو خونه پدر بزرگ برو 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 آمنه برو برو با همون پلای که پدر بزرگ میخوای بزرگی کنی یکی با همون پیاد
شاخم میام میدونه سیتوان خوشی زنجون سرمست دوم بیا برو بسوچه
نمی‌کنی من باید چی دارم از تو؟ ها؟ یواش آسته بکنی یه واسه دوباره باید دونه تا بیام یه واسه دوباره همه لباسات شوشن لباسه داخل می باسلی من از این چند لباسه یا نشوشته گفت کشنو بس میرو نمیدونم والا به نظرم محتاط شده این کار رو میکنی قبلا خوب بود عاشقت بود خیلی میخواست چی گوچی زنه بگون چی گوچی زنه بله هر رو تصادف بین ایو هر رو همه جایه نمی چندی سگار ایو سیرو سیگارن؟ سیرو سپر اصلا هوش نی برسن سیرو چندیه؟ صدا کوی یارو صدا این کنه یارو کشون دستم این سرختی داره ممنون صفاتی دارم و تو آقای امپراتور من سرقاس همه سیرش بچشی من قیم و تو یه چی دایی حس مرد من ندیریش بچشم نه ولی هر رو همونجا بودی ها؟ هر رو همون جای ولی ندیدم اگه هر رو هم بودیم گرینم همونجا نشستی ایشینم کاری کنم تونه راسی کنم چه سیگاری بسیرو نه این سر تونه صافی غیر کنم خود چه سیگاری اصلا تبورو مسیگار نیبم چیز دیره کنم چه خواهیم باید مامون نرازی چه؟ باید مامون نرازی چیکام رهونه تو نی رهونه باید صدا
یه داده این چپته بودید به آمنه شرطه بکن میده همینه تتا بسیار دیزی چکش میره بان من تو معتاد و بیبرد تو نراز کن کارم نفت تو نراز کن اصلا مخوبی که بله به نظرم معتادی این فاطمه نموتاد این ساعت به قصه آمنتون همه چردم این همه چردم بیرون این روز به قصه آمنه منفجر بگی این چرا خراب بودی هنگی که خراب نبی آمنه خراب بود سزا یه باشقابی بیا باشقاب لما هذا منين انفاقون دای سکنا مادر بزرگم چطور میده صدا میده موتا او غیر خالی مکن صدا منه سرتشی فروشه چند بشه برفت سه او بجی قیافه خوبی دارم که ما سخمه جلی برفت سه او بجی و کوه تری صدا این گلدون کوه نه صدا مکن سکن مکن میتی کن مکن گلدون دومه دارم مکن گلدون دومه دارم
یک. اعصابم خورد.